کتاب نیروی حال، نویسنده اکهارت تول، مترجم مسیحا برزگر، انتشارات نشر ذهن‌آویز، گوینده متن لادن صفوی. پیشگفتار: چگونگی شکل‌گیری این کتاب. برای من گذشته اهمیتی ندارد و به ندرت درباره آن می‌اندیشم. با وجود این، دوست دارم به طور خلاصه به تو بگویم چه شد که شدم یک آموزگار معنوی و این کتاب چگونه به دنیا آمد. من تا 30 سالگی در شرایطی پر اضطراب زندگی می کردم. شرایطی که بسیاری را از فرط افسردگی به سوی خودکشی سوق می داد. اکنون وقتی درباره آن سالها حرف می زنم، احساس می کنم درباره زمانی در گذشته‌های دور و یا درباره زندگی یک آدم دیگر صحبت می کنم. یک شب بعد از 29مین سالروز تولدم از خواب پریدم و احساس کردم به شدت هراسانم. پیش از آن نیز با حالتی مشابه همان حالت از خواب پریده بودم. اما این بار حالتی داشتم کاملا متفاوت با دفعه‌های پیشین. بیشتر ترسیده بودم. سکوت شب، طرح شبحوار اساسیه اتاق، صدای قطاری در آن دورها، همه چیز چنان بیگانه با من، دشمن من و بی‌معنا به نظر می رسید که از دنیا بیزار شدم. بیش از هر چیز از وجود خودم بیزار بودم. به خودم گفتم چرا باید این زندگی پر از نکبت را تحمل کنم؟ چرا به این تلاش و تقلای بیهوده ادامه دهم؟ احساس می کردم دوست دارم فنا شوم، معدوم شوم، نباشم. این احساس قوی‌تر از احساس غریزی من برای ادامه حیاتم بود. این جمله مدام در ذهنم طنین می انداخت که دیگر حالم از خودم به هم می خورد. ناگهان فهمیدم که این جمله فکری است در سر من. آیا من تنها هستم؟ یا 2 نفر هستم؟ اگر حالم از خودم به هم می خورد، پس باید 2 نفر وجود داشته باشند. من و خود که حال من از او به هم می خورد. فکر کردم شاید یکی از این 2 نفر واقعی است و آن دیگری وهمی بیش نیست. از این درک و دریافت چنان شگفت زده شده بودم که ذهنم از کار افتاد. آگاه بودم، اما دیگر از فکرها خبری نبود. احساس کردم به گردابی عظیم از انرژی کشیده می شوم. این کشش ابتدا آهسته بود، اما ناگهان شتاب پیدا کرد. هراسی به جانم چنگ انداخته بود و من می لرزیدم. صدایی در فضای سینه‌ام پیچید. مقاومت نکن. احساس می کردم دارم وارد خلایی می شوم. احساس می کردم این خلا در درون من است، نه در بیرون من. ناگهان احساس ترسم ریخت و گذاشتم تا به درون آن خلا بیفتم. بعد از آن را دیگر یادم نمی آید. پرنده‌ای که لب پنجره نشسته بود و می خواند از خواب بیدارم کرد. پیش از آن چنین صدایی را نشنیده بودم. چشمهایم هنوز بسته بود. تصویر یک الماس در خاطرم نقش بست. گفتم آری، اگر الماس می توانست آواز بخواند، صدای او شبیه همین صدایی می شد که اکنون می شنوم. چشمهایم را باز کردم. نخستین پرتوهای خورشید صبحگاهی از لای پرده‌های اتاق به درون می‌تابید، بدون هیچ فکری. احساس کردم نور باید چیزی بیشتر از آنی باشد که ما احساس می‌کنیم. آن نور ملایمی که از لای پرده‌ها
به درون اتاق میتابید خود عشق بود. چشمهایم پر از اشک شدند. بلند شدم. دور اتاق قدم زدم. اتاق را میدیدم و میدانستم که تا آن زمان اتاقم را واقعا ندیده بودم. همه چیز تازه و با تراوت به نظر می رسید. گویی همه چیزها تازه به وجود آمده بودند. اشیا را بر می داشتم، یک قلم، یک لیوان، و از زیبایی و حیاتی که داشتند به شگفت می آمدم. آن روز در شهر گشتم و معجزه زندگی به روی خاک را مشاهده کردم. احساس می کردم تازه به این دنیا پا گذاشته‌ام. 5 ماه بعد از آن حادثه را در حالتی از آرامش ژرف و سکوت گذراندم. سپس به تدریج از شدت آن احساس کاسته شد و شاید آن احساس تبدیل به حالت طبیعی من شده بود. در جهان بودم و به طور عادی زندگی می کردم. گرچه دیگر می دانستم که همه تلاش ها و کوشش های گذشته من عملاً نمی توانست چیزی به آنچه که در ابتدا داشتم اضافه کند. البته می دانستم که حادثه ای ژرف و شگفت در من اتفاق افتاده است. اما نمی توانستم این حادثه را بفهمم. چند سال بعد بود که با خواندن متون معنوی و گفتگو با استادان معنویت فهمیدم که آنچه که منتهای آرزوی همگان است در من اتفاق افتاده است. فهمیدم که فشار شدید رنج آن شب باید آگاهی مرا از دامی رهانده باشد. دام بازی ذهن. بازی ذهن این است که تو خود را با ترس‌ها و غم‌های خود یکی بدانی. این رهایی چنان کامل بود که بیدرنگ خود دروغین و رنجور من فرو ریخت. گویی باد بادکنکی را ناگهان خالی کرده باشند. آنچه باقی مانده بود ماهیت حقیقی من بود. ماهیت همیشه حاضر من هستم. آگاهی ناب و رها از صورتها. همچنین آموختم که با حفظ آگاهی خود به قلمرو بیزمان و نامیرای درون بروم. قلمروی که قبلا آن را به شکل خلأ احساس کرده بودم. در چنان حالتی از لطف و لطافت و قداست غرق شده بودم که حتی تجربه‌های معنوی گذشتم در برابر آن رنگ می‌باخت. زمانی رسید که برای مدتی دیگر از معاش و معیشت چیزی برایم نمانده بود. رابطه‌هایم قطع شده بود. شغلی نداشتم. خانه‌ای نداشتم و هویت اجتماعی خود را نیز گم کرده بودم. 2 سال تمام با شور و سرمستی در پارک‌ها می‌گشتم، روی نیمکت‌ها می‌نشستم و در شگفتی‌های پیرامون خود غرق می‌شدم. اما حتی زیباترین تجربه‌ها نیز می‌آیند و می‌روند. بنیادی‌ترین تجربه من همان تجربه آرامش ژرف بود که از آن زمان تا کنون هرگز مرا ترک نکرده است. تجربه‌ای که گاهی چنان قوی و آشکار است که دیگران نیز می‌توانند احساسش کنند. گاهی نیز این تجربه جایی در پس‌زمینه وجود من است و همچون نغمه‌ای از دوردست‌ها به گوش می‌رسد. گاهی بعضی‌ها پیش من می‌آیند و می‌گویند ما تجربه ای را می‌خواهیم که تو به آن رسیده‌ای. می‌توانی آن را به ما منتقل کنی؟ می‌توانی راه رسیدن به این تجربه را به ما نیز نشان دهی؟ و من به آنها می‌گویم شما چیزی را از من می‌خواهید که خود دارای آن هستید. مشکل فقط این است که شما نمی‌توانید آن را در خود احساس کنید. زیرا ذهن شما هیاهو را می‌اندازد و نمی‌گذارد صدای آن به شما برسد. این پاسخ رشد کرد
و کتابی شد که تو اکنون آن را در دست گرفته ای و می‌خوانی. در ضمن پیش از نوشتن این کتاب من هویتی ظاهری نیز پیدا کرده بودم. حالا دیگر من آموزگاری معنوی بودم. حقیقتی که در درون توست. این کتاب عصاره آموزه‌های من را در بر دارد. البته من می‌کوشم آموزه‌هایم را حتی المقدور در ظرف کلمات بریزم و با افراد و گروه‌های کوچک و سالکان راه معنا در میان بگذارم. این تلاش من در 10 سال گذشته بوده است. می‌دانم که کلمات گنجایش همه چیز را ندارند. می‌خواهم با همه وجودم تشکر کنم از همه آنهایی که شجاعت داشتند و خواستند که تحول درون خویش را تجربه کنند. آنهایی که پرسش‌های جدی درافکندند و آماده شنیدن پاسخ‌هایم بودند. اگر این آدم‌های دوست داشتنی نبودند، این کتاب به زیور طبع آراسته نمی‌شد. این آدم‌ها اقلیتی هستند رو به رشد که طلایه‌داران معنویت عصر ما خواهند شد. اینها به جایی میرسند که میتوانند پوسته الگوهای ذهنی جمعی موروثی را بشکنند و بیرون بیایند. الگوهایی که سالهای سال است بشریت را اسیر رنج‌های بسیار کرده است. من اطمینان دارم که این کتاب به دست تمامی کسانی خواهد رسید که خواهان دگرگونی بنیادی درون خویشند. همچنین امیدوارم که این کتاب به دست کسانی نیز برسد که محتوای آن را در خور توجه می‌دانند. گرچه آماده نباشند که محتوای این کتاب را زندگی یا تمرین کنند. این امکان وجود دارد که بعدها بذری که در حین خواندن این کتاب کاشته شده است، تبدیل به دانه روشنی شود و ناگهان بشکفد، ببالد و درختی غرق شکوفه شود. این استعداد در ذات همه آدمیان هست. این کتاب در پاسخ به پرسش‌های کسانی فراهم آمده که در سمینارها، کلاس‌های مراقبه و نیز نشست‌های خصوصی مشاوره شرکت کردند. بنابراین من شکل و شمایل پرسش و پاسخی محتوای این جلسه ها را حفظ کردم. در این جلسه ها من بیش از مخاطبانم آموخته‌ام. بعضی از پرسش ها و پاسخ ها را کلمه به کلمه حفظ کردم. بعضی ها هم حاصل جمع پرسش هایی است که بیش و کم شبیه به هم بودند. هنگام نوشتن گاهی پاسخ‌های دقیق‌تر و عمیق‌تر برای پرسش‌ها می‌یافتم و آنها را جایگزین پاسخ‌هایی می‌کردم که قبلاً داده بودم. ویراستار کتاب نیز برای وضوح بیشتر مطالب پرسش‌هایی طرح کرد که برای آنها نیز پاسخ‌هایی ارائه کردم. از ابتدای کتاب تا انتهای آن گفتگوها در 2 سطح ارائه شدند. در 1 سطح توجه تو را به آنچه که در توست و دروغین است جلب می کنم. در این سطح درباره طبیعت ناآگاهی بشر و تبعات رفتاری آن سخن می گویم. تبعاتی که شامل کشمکش در رابطه 2 فرد تا جنگ بین گروه‌ها و ملت‌ها می شود. دانستن این چیزها حیاتی است. زیرا اگر دروغ را به عنوان دروغ نشناسی هرگز نمی‌توانی دگرگونی بنیادی بیافرینی. در نتیجه همواره به توهم‌های خود متمایل می‌شوی و رنج می‌بری. در این سطح نشان می‌دهم که چگونه از آنچه که در تو دروغین و جعلی است یک خود نسازی. در این سطح نشان می‌دهم که چگونه از آنچه که در تو دروغین و جعلی است یک خود نسازی و مشکل شخصی نیافرینی.
زیرا آنچه که دروغین و جعلی است بدینسان خود را زنده نگه می‌دارد. در سطح دیگر از دگرگونی ژرف آگاهی انسان سخن می‌گویم، نه به عنوان امکانی دور در آینده، بلکه امکانی که در لحظه اکنون در دسترس توست. مهم نیست کیستی و کجایی. نشان می‌دهم که چگونه خود را از اسارت ذهن رها کنی. به ساحت روشن آگاهی وارد شوی و این روشنی را در زندگی روزمره خود حفظ کنی. در این سطح کلمه‌ها نمی‌خواهند اطلاعات تو را زیاد کنند، بلکه می‌کوشند تو را به قلمرو آگاهی تازه بکشانند. مدام می‌کوشم تو را با خود به قلمرو بی‌زمان آگاهی ژرف ببرم، آگاهی که در لحظه حال است. بدینسان می‌کوشم طعم روشن شدگی را به تو بچشانم. تا موقعی که نتوانی گفته‌های مرا تجربه کنی، ممکن است بعضی از حرف‌هایم برایت تکراری به نظر برسند. با وجود این، به محض تجربه گفته‌های من در میابی که این گفته‌ها نیروی معنوی شگرفی در خود دارند. به علاوه، چون همه آدم‌ها بذر روشن شدگی را در دل خویش دارند، من آن داننده‌ای را در تو مورد خطاب قرار می‌دهم که ورای آن هویت متفکر تو ساکن است. همان داننده‌ای که خویشتن حقیقی توست و حقیقت معنوی را می‌شناسد، از صدای آن به لرزه در می‌آید و از آن نیرو می‌گیرد. ممکن است در ابتدای کتاب معنای بعضی از واژه‌ها مانند هستی یا حضور برایت کاملا روشن نباشد. به خواندن ادامه بده. در حین خواندن کتاب ممکن است پرسش‌هایی یا مخالفت‌هایی در ذهن تو ایجاد شود. به احتمال زیاد در قسمت‌های بعدی کتاب و با عمیق‌تر شدن در خویش پاسخ این پرسش‌ها را خواهی گرفت. این کتاب را فقط با ذهن خویش نخوان. در خواندن این کتاب واکنش‌های احساسی و درک باطنی تو نیز اهمیت دارند. من قادر نیستم حقیقتی معنوی را به تو بگویم مگر آنکه تو پیشاپیش آن را در اعماق وجود خود دانسته باشی. تنها کاری که از دست من برمی آید آن است که به یاد تو بیاورم آنچه را که فراموش کرده ای. آنگاه در یکایک سلولهای بدن تو دانشی زنده، باستانی و هنوز تازه و با تراوت فعال و رها خواهد شد. ذهن دوست دارد مدام طبقه بندی و مقایسه کند. اما اگر اصطلاحات این کتاب را با اصطلاحات کتاب‌هایی که تاکنون خوانده ای مقایسه نکنی، بی تردید از خواندن این کتاب نتیجه بهتری عایدت خواهد شد. در غیر این صورت گیج خواهی شد. من واژه‌های ذهن، شادمانی و آگاهی را برای معنی‌هایی به کار می‌برم که ممکن است دیگران آنها را برای این معنی‌ها به کار نبرده باشند. پس وابسته واژه‌ها نشو. واژه‌ها نردبانند. وقتی به بام برآمدی، نردبان را رها کن. گاهی به بودا و مسیح اشاره می‌کنم، اما قصد مقایسه ندارم. فقط می‌خواهم این نکته را گوشزد کنم که حقیقت معنوی یکی است. گرچه در صورت‌ها و بیان‌های گوناگون عرضه شود. وقتی از ادیان یا آموزه‌های باستانی نقل قول می‌کنم، هدفم آشکار کردن معنای ژرف نهفته در آنهاست تا بتوانم از نیروی دگرگون کننده آنها بهره ببرم، به ویژه برای کسانی که پیرو این ادیان و آموزه‌ها هستند. من به این افراد میگویم لازم نیست در جای دیگری به دنبال حقیقت بگردند. بگذارید نشانتان دهم که چگونه به ژرفای چیزی بروید که در شماست.
کوشیدم تا از اصطلاحاتی بی‌طرف استفاده کنم تا مخاطبان بیشتری داشته باشم. این کتاب را میتوان بیان تازه آموزه‌های معنوی بی‌زمان تلقی کرد. همان آموزه‌هایی که در ادیان آسمانی آمده است. این آموزه‌ها را از منابع بیرونی نگرفتم. این آموزه‌ها از منابع درون خویش گرفتم. بنابراین این آموزه‌ها نظریه پردازی یا فلسفه بافی نیستند. من از تجربه درونی خویش سخن میگویم. اگر گاهی با تحکم سخن میگویم، برای آن است که از لایه‌های ضخیم ذهنی تو عبور کنم و به جایی در وجود تو برسم که تو پیشاپیش در آنجا می‌دانی همان چیزی را که من می‌دانم. جایی که حقیقت به محض شنیده شدن تجربه می‌شود. در همان جاست که وجد و زندگی متعالی را احساس می‌کنی. درست زمانی که صدایی در درون تو طنین می‌افکند که آری، من می‌دانم که این حقیقت است. تو ذهن خود نیستی. بزرگترین مانع برای رسیدن به روشنشدگی. روشنشدگی چیست؟ گدایی 30 سال کنار جاده‌ای نشسته بود. یک روز غریبه‌ای از کنار او می‌گذشت. گدا به طور اتوماتیک کاسه خود را به سوی غریبه گرفت و گفت بده در راه خدا. غریبه گفت چیزی ندارم که به تو بدهم. آنگاه از گدا پرسید آیا آن چیست که روی آن نشسته ای؟ گدا پاسخ داد هیچی. یک صندوق قدیمی است. تا زمانی که به یاد دارم روی همین صندوق نشستم. غریبه پرسید آیا تا کنون داخل صندوق را دیده ای؟ گدا جواب داد نه. برای چه داخلش را ببینم؟ در این صندوق هیچ چیزی وجود ندارد. غریبه اصرار کرد. چه عیبی دارد؟ نگاهی به داخل صندوق بیانداز. گدا کنجکاو شد و سعی کرد در صندوق را باز کند. ناگهان در صندوق باز شد و گدا با حیرت ناباوری و شادمانی مشاهده کرد که صندوقش پر از جواهر است. من همان غریبه‌ایم که چیزی ندارم به تو بدهم. اما به تو میگویم نگاهی به درون بیانداز. نه درون صندوقی، بلکه درون چیزی که به تو نزدیکتر است. درون خویش. صدایت را میشنوم که میگویی اما من گدا نیستم. گدایند همه کسانی که ثروت حقیقی خویش را پیدا نکردند. همان ثروتی که شادمانی از هستی است. همان چشمه آرامش ژرف که در درون می جوشد. آنها اگر میلیون‌ها دلار پول نیز داشته باشند، باز گدایند. این گونه آدم‌ها با کاسه گدایی در دست بیرون از خویش پرسه می‌زنند تا از این و آن ذره‌ای لذت یا رضایت کسب کنند. اعتبار، امنیت و عشق می‌خواهند و نمی‌دانند که گنجی بی‌پایان در درون خویش دارند. گنجی که بیشتر از همه آن چیزهایی است که دنیا می‌تواند به آنها پیشکش کند. واژه روشنشدگی ما را به یاد دستاوردهای بعضی از ابرانسان‌ها می‌اندازد. نفس دوست دارد همین معنا را به واژه روشنشدگی بدهد تا آن را بسیار دور از دسترس ما قرار دهد. اما روشنشدگی چیزی نیست جز حالت طبیعی احساس یگانگی تو با هستی. روشنشدگی وضعی است که در آن تو خود را با حقیقتی اندازه ناپذیر و فناناپذیر در ارتباط می‌بینی. حقیقتی که هم تویی و هم چیزی است بزرگتر است و فراتر از تو. روشنشدگی پیدا کردن حقیقت خود است. حقیقتی که ورای نام‌ها و صورت‌هاست.
ناتوانی در درک این ارتباط موجب توهم جدایی از خود و از جهان پیرامون می شود. در این صورت خود را آگاهانه یا ناآگاهانه همچون پاره‌ای جدا و منزوی در نظر می آورید. بدینسان ترس‌ها زاده می شوند و خصومت با درون خود و بیرون خود تبدیل به قاعده زندگی تو می شود. من تعریف ساده بودا از روشنشدگی را دوست دارم. پایان رنج. در روشنشدگی چیزی فراانسانی وجود ندارد. آیا دارد؟ البته این تعریف کامل نیست. این تعریف فقط میگوید که روشنشدگی چه چیزی هست. نبود رنج. بودا درباره روشنشدگی سکوت می‌کند و سکوت او بدین معناست که تو خود باید معنای آن را تجربه کنی. بودا برای روشنشدگی تعریفی سلبی به کار می‌برد تا تو از آن باور نسازی و آن را دستاوردی فراانسانی و دور از دسترس ندانی. علیرغم این دوراندیشی در باور اکثر بودایی‌ها روشنشدگی چیزی است که فقط نصیب بودا شده است و نصیب مردمان دیگر نخواهد شد، حداقل در این دنیا. سوال: شما از واژه هستی استفاده کردید. ممکن است توضیح دهید منظورتان از این واژه چیست؟ هستی حیات جاودانه همیشه حاضر است که ورای صورت‌های گوناگون زندگی است. صورت‌هایی که در معرض تولد و مرگند. با وجود این، هستی نه تنها ورای همه صورت‌های گوناگون حیات است، بلکه ذات نامیرا و نامشهود همه چیز و همه کس نیز هست. یعنی هم ورای ظاهر همه موجودات است و هم باطنی ترین باطن آنهاست. هستی به عنوان ذات حقیقی تو در دسترس توست. خویشتن خویش توست. اما سعی نکن هستی را با ذهن خود بفهمی. اصلا سعی نکن آن را بفهمی. تو وقتی هستی را خواهی شناخت که غبار ذهن تو فرو بنشیند، هنگامی که تو حضور داری، هنگامی که توجه تو به طور کامل و تمام معطوف به لحظه حال است، آنگاه هستی را تجربه می کنی. اما هرگز نمی توانی هستی را با ذهن خویش بفهمی. گشودن چشم به روی هستی و ساکن شدن در حال و مقام احساس شناخت روشنشدگی است. سوال: وقتی شما درباره هستی سخن میگویید، آیا منظورتان خداست؟ جواب: واژه خدا در طول تاریخ هزاران ساله گذشته مورد سوء استفاده قرار گرفته است. من این واژه را با صرفه‌جویی به کار میبرم. منظورم از سوء استفاده آن است که بسیاری از آدم‌ها بدون آنکه حتی نظری به قلمرو بی‌منتهای عالم قدس که در پس این واژه قرار دارد انداخته باشند، این واژه را چنان به کار میبرند که گویی میدانند درباره چه چیزی صحبت میکنند. یا بعضیها خدا را انکار میکنند، گویی میدانند چه چیزی را انکار کردند. این سوء استفاده از واژه خدا باورهای غلط را در ذهنها به وجود آورده و موجب ابراز نظراتی سخیف شده است، مانند اینکه خدای من یا خدای ما تنها خدای حقیقی است و خدای تو باطل است، یا این گفته مشهور نیچه که خدا مرده است. واژه خدا به مفهومی بسته تبدیل شده است. هنگامی که این واژه ادا می شود، تصویری در ذهن نقش می بندد.
پیرمردی با ریش و موهای بلند و سفید. کسی یا چیزی که بیرون از توست. نه واژه خدا و نه واژه هستی هیچ کدام نمیتوانند حقیقتی را توصیف کنند که در پس این واژه است. پرسش اصلی این است: آیا این واژه برای تجربه آنچه که به آن اشاره می کند کمکی به ما می کند و یا مانع چنین تجربه‌ای می شود؟ آیا این واژه به خودی خود به آن حقیقت استعلایی اشاره می کند یا نه؟ آیا این واژه تبدیل به مفهومی ذهنی شده است که تو به آن باور داری اما تجربه اش نمی کنی؟ آیا این واژه بت شده؟ به تعبیر شبستری عارف ایرانی: هرچه منظور عقل و دیده بود، عقل داند که آفریده بود. صورت ذهنی آفریده توست، زان که محدود فهم و دیده توست. کرده مخلوق خویش نام الله، تا کی از بت پرستی ای گمراه. واژه هستی چیزی را توصیف نمی کند. البته واژه خدا چنین نیست. هستی مفهومی گشوده است. واژه هستی آن بی منتهای نامشهود را در مفهومی محدود و بتوار جای نمی دهد. هرگز نمی توانیم صورتی ذهنی از هستی داشته باشیم. هیچ کس نمی تواند هستی را در انحصار خود درآورد. هستی ذات توست. تو بدون واسطه با هستی خود در تماس هستی. هستی تو حضور توست. من هستم مقدم است بر من این یا آن یا چنین و چنان هستم. بنابراین با برداشتن فقط یک گام می توانی از واژه هستی به تجربه هستی برسی. سوال: بزرگترین مانع تجربه این حقیقت کدام است؟ جواب: بزرگترین مانع برای تجربه این حقیقت یکی پنداشتن خود و ذهن است. این خطا موجب گریزناپذیری فکر می شود. ناتوانی در توقف فکر بزرگترین مصیبت است. اما ما متوجه این نکته نمی شویم، زیرا تقریباً همه از آن رنج می برند و این رنج عادی شده است. هیاهوی بیوقفه ذهن مانع پیدا کردن قلمرو ساکت درون می شود. قلمروی که از هستی جدا نیست. هیاهوی ذهن همچنین خود ذهنی و دروغین می آفریند و همچنین خود ذهنی است که سایه‌ای از ترس و رنج بر زندگی ما می افکند. ما این موضوع را به طور جزئی تر در قسمت‌های بعدی مورد بحث و بررسی قرار خواهیم داد. پایان قسمت اول.